امشب در 24 هشدارهای جامعه جهانی به جمهوری اسلامی درباره تعلیق همکاری با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. تهدید فرانسه درباره فعالسازی مکانیزم مارشال علیه تهران. آلمان هم میگه این اقدام سیگنال فاجعه باری مخابره میکنه. ادامه واکنش‌ها به موج اخراج مهاجران افغانستانی از ایران. بیش از 1300 کنشگر و روزنامه‌نگار خواهان توقف فوری برخوردهای غیر انسانی شدند. و خوشبینی وزیر خارجه اسرائیل برای برقراری آتش‌بس در غزه. نتانیاهو اما میگه حماس نابود خواهد شد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با هشدار پاریس درباره فعالسازی مکانیزم مارشه در واکنش به تعلیق همکاری تهران با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، برلین گفته این اقدام سیگنال فاجعه باری رو مخابره میکنه و از ایران خواسته به این همکاری از سر بگیره این همکاری رو. این قانون که بعد از بمباران تأسیسات هسته‌ای ایران توسط اسرائیل و آمریکا به تصویب مجلس و تایید شورای نگهبان رسیده، حالا مسعود پزشکیان هم ابلاغش کرده و همکاری با آژانس رو تا تامین امنیت مراکز هسته‌ای و اطمینان از حق غنیسازی اورانیوم به حالت تعلیق در میاره. همزمان در کنگره آمریکا هم گروهی از اعضای مجلس نمایندگان یک طرح دو حزبی آماده کردند که خواهان صدور مجوز انتقال تسلیحات لازم به اسرائیل تا در صورت از سرگیری فعالیت‌های غنیسازی هسته‌ای جمهوری اسلامی کشور دوباره به ایران حمله کنه. همکارانم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از مرکز واشنگتن با ما هستند. سمیرا، دژاووی کره شمالی است. 2003 انگار دوباره ایران در از NPT خارج میشه. چقدر این ریسک برای غربی‌ها وجود داره که به سمت سلاح بره؟ حالا سمیرا، نمیدونم صدام رو شنیدی یا نه. دست داده بودم، الان میشنوم. داشتم میپرسیدم که چقدر این یادآور همون 2003 هست و خروج کره شمالی از NPT و بعد 3 سال بعد ساختن سلاح هسته‌ای. بسیار یادآور اون هست. همین امروز سفیر اسرائیل در سازمان ملل متحد در واشنگتن دی سی یک کنفرانس مطبوعاتی برگزار کرد و راجع به همین صحبت کرد و به الان البته ارجاع نمیداد فرداد. به قبل از حمله پیش دستانه اسرائیل به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی داشت ارجاع میداد و میگفت اسرائیل داشت مشاهده میکرد که جمهوری اسلامی با یک سرعت بسیار زیاد داره به سمت ساخت بمب هسته‌ای میره و ما کاری که کردیم این بود که نخواستیم یک کره شمالی دیگر به جامعه جهانی اضافه بشه. این صحبتایی که او کرد در شرایط فعلی آنچه که داره رخ میده شبیه روزها یا حالا ماهایی هست که بعد از خروج ایالات متحده از برجام اون زمان مجلس شورای اسلامی آمد یک طرحی رو ارائه داد، تصویب کرد، طرح صیانت از حقوق ملت ایران و لغو تحریم ها که بعد دولت روحانی موظف به اجراش بود و از اونجا به بعد بود که بازرسی های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بسیار کاهش پیدا کرد. بحث فوردو از اونجا به بعد تقریبا بدل به یک بحث داغی شد. دوربین هایی که به تناوب خارج می شدند با هر حالا قطعنامه‌ای که شورای حکام صادر می کرد، دوربین هایی بود که در فوردو کار گذاشته شده بود. دوربین هایی بود که به شکل ریل تایم بازرسان آژانس حتی در وین میتونستن بشینن ببینند که جمهوری اسلامی در زیرزمین های فوردو داره چه کاری انجام میده. در یک حدی از همکاری ها به هر حال حتی در همون فوردو هم بین جمهوری اسلامی و آژانس باقی مانده بود. الان با این تصمیمی که گرفته شده که بعد از آتش‌بس باز از سمت مجلس آغاز شد، با فوریت بالا لایحه‌ای رو ارائه کردن، لایحه الزام دولت جمهوری اسلامی به لغو همکاری‌ها با آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای، یک لغو موقت، بعد از اون تصویب شدنش در شورای نگهبان و بعد الزامی که دولت پزشکیان داره در ابلاغش دوباره داره انگار همه اون روزها زنده میشه و باعث میشه که دیگه اگر کوچکترین همکاری‌های بین جمهوری اسلامی و آژانس باقی مانده بود، اونها هم همگی از بین بره. با این تصمیمی که الان دولت پزشکیان گرفته، طرح رو ابلاغ کردن به وزارت خارجه، به شورای عالی امنیت ملی، به سازمان انرژی اتمی. هنوز بر اساس آخرین گزارش‌ها از سمت آژانس، از سمت سازمان انرژی اتمی جمهوری اسلامی چیزی به آژانس ابلاغ نشده، ولی واکنش‌ها داره شروع میشه. همین الان سخنگوی وزارت خارجه ایالات
متحده بهش اشاره کرد و گفت که قابل قبول نیست، قابل پذیرش نیست. این اقدامی که جمهوری اسلامی داره انجام میده، باید برگردند همکاری‌های خودشون رو با آژانس در پی بگیرند. فضای مناسبی بود برای جمهوری اسلامی که به سمت شکوفایی و رونق بره. اینها رو خانم تامی بروس داره بهش اشاره میکنه، ولی تصمیم گرفتن که قطع همکاری انجام بدن. از سمت اروپا هم از روز گذشته داریم میشنویم خانم کالاس آمد گفت که جمهوری اسلامی باید همکاری ها رو از سر بگیره. یک مجموعه همکاری که جمهوری اسلامی موظفه به عنوان امضا کننده NPT پیمان عدم اشاره باید چنین همکاری رو انجام بده، ولی در شرایط فعلی تصمیم بر این هست که این کار رو نکنند. دو خواسته رو مطرح کردن. یک اینکه امنیت تأسیسات هسته‌ایشون مهیا بشه، به این معنا که کسی دوباره به تأسیسات هسته جمهوری اسلامی حمله نکنه، و دیگر اینکه بتونن غنی‌سازی در سطح محدود رو انجام بدن به عنوان کشوری که امضا کننده NPT هست. اگر این دو امر محقق بشه، جمهوری اسلامی همکاری با آژانس رو دوباره در پی خواهد گرفت، ولی از سمت ایالات متحده میدونیم که اجازه نخواهند داد که جمهوری اسلامی غنی‌سازی انجام بده. آقای عراقچی همین دقایقی پیش در شبکه اجتماعی ایکس آمده با خانم کالاس جواب داده. الان در سطح رتوریک درگیری ها بسیار بالاست و از همه طرف‌های درگیر ما داریم راجع به قطع همکاری ها کامنت و نظر میشنویم. آقای عراقچی میگه این چیزی که خانم کالاس گفته اگر منظورش اینه که برنامه هسته‌ای ما تمام بشه، دو تا اتفاق داره میفته. یکی این که داره NPT رو نقض میکنه، ما به موجب NPT حق غنی‌سازی داریم، و دیگر اینکه 2231 قطعنامه سازمان ملل و برجام رو داره نقض میکنه. پس به این معنا که اصلا مکانیزم ماشه‌ای در کار نخواهد بود، چون اساساً 2231 دیگه اعتبار نداره. ممنونم از تو. بریم به کنگره آمریکا. مرزی بیشتر به ما بگو در مورد این طرح دو حزبی در مورد ارسال سلاح‌های بیشتر به اسرائیل اگر نیاز به یک جنگ دیگر داشته باشن. همونطور که خودت اشاره کردی دو حزبی هست، هم از حزب دموکرات و هم در حزب جمهوری خواه در مجلس نمایندگان پیشنهاد شده. اسم طرح هم گذاشتن طرح سنگرشکن که اگر جمهوری اسلامی، یعنی اگر ثابت بشه که جمهوری اسلامی دوباره به دنبال توسعه فناوری‌های هسته‌ای خودش هست، احتمالاً این طرح به مجلس میره و در اونجا اگر رأی بگیره با آقای ترامپ این صلاحیت رو خواهد داد که بمب‌های سنگرشکن GBU-57 که میدونیم فردا، یعنی در پنتاگون گفته شد که اینها مشخصاً برای حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران در دولت آمریکا طراحی شدن، این بمب‌ها و مشخصاً بمب افکن‌های B2 که گفته میشه تنها بمب افکن‌هایی هستن که قابلیت حمله این بمب‌ها رو دارن، در اختیار اسرائیل قرار بگیره. خبر بسیار مهمی هست. میدونیم در کنگره خیلی ها ناراحت بودن که چرا آقای ترامپ شخصاً، یعنی چرا دولت آمریکا به خاک ایران حمله کرده. اگر این بمب افکن‌ها در اختیار دولت اسرائیل قرار بگیره که در طول تاریخ این اتفاق نیفتاده، این به معنی این هست که دست اسرائیل از نظر دولت آمریکا باز هست برای هر گونه حمله و هر اقدامی که علیه برنامه هسته‌ای ایران میده، بدون اینکه کنگره آمریکا و بدون اینکه دولت آمریکا مداخله بکنه. این صداهای از این دست در طول 24 ساعت گذشته داره به مراتب بیشتر شنیده میشه. سفیر آمریکا در اسرائیل، فردی که خودش مثل اینکه شب گذشته زیر بمب‌های شلیک شده توسط حوثی‌ها در اسرائیل در زیر پناهگاه بوده که به نظر میرسه بسیار شاکی هم هست، در توییترش گفته گویا به نظر میرسه بعد از این بیتو بابرها علیه حوثی‌ها هم استفاده بکنیم، مسئله‌ای که به معنی تلویحی دسترسی اسرائیل به این بیتو بامرها هست. میدونیم که دولت ایالات متحده آمریکا گفته میشه فقط 19 تا از این بیتو بامرها داره. قراردادهای تسلیحاتی گسترده‌ای بین آمریکا و اسرائیل وجود داره، اما محدود بوده به F-35 ها، محدود بوده به در واقع هواپیماهای سوخترسان. هیچگاه در طول تاریخ چنین تجهیزاتی در اختیار دولت اسرائیل قرار داده نشده. میدونیم همین روز گذشته اینجا در دولت آمریکا قرارداد فروش 500 میلیون دلار تسلیحات نظامی به اسرائیل تایید شد. میدونیم ماه گذشته قرارداد مشابهی رو ما شنیدیم. یعنی اگر شما 3 ماه یا 4 ماه گذشته رو ببینین، یعنی هر ماه به طور میانگین یک قرارداد فروش تسلیحات نظامی به اسرائیل در دولت آمریکا ارسال شده و تصویب شده. میدونیم که همین ماه مارس 3 میلیارد دلار قرارداد نظامی رو آقای ترامپ بدون اجازه کنگره آمریکا به اسرائیل اختصاص داد. مسئله‌ای که اگر برنامه هسته‌ای ایران تایید بشه و تصویب بشه که به گفته دولت آمریکا قرار هست ادامه پیدا بکنه، دست اسرائیل بدون مشارکت آمریکا برای هر گونه نابودی این برنامه از نظر قانونگذاران آمریکایی باید بازگذاشته بشه. ممنونم از هر دوی شما، مرضیه حسینی در کنگره و سمیرا قرایی از مرکز واشنگتن. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ماست. خانم پزشک، سوالات زیادی بعد از این جنگ 12 روزه مطرح بود که جمهوری اسلامی به کدام سمت خواهد رفت؟ آیا به سمت
تسامح آیا به سمت مذاکرات جدید با آمریکا یا اینکه بیش از گذشته دنبال برنامه هسته‌ایش میره؟ تا این لحظه که داریم صحبت میکنیم به نظر میسه که مقامات جمهوری اسلامی برنامهشون مقابله هست و خیلی ها همونطور که در اول مصاحبه‌ام گفتم دارن شرایط رو با 2003 و وضعیت کره شمالی مقایسه میکنن. آیا واقعا به نظرتون در شرایط فعلی شانسی داره جمهوری اسلامی با تهدید مثلا بستن تنگه هرمز، با ادامه تهدیدات موشکیش که زمانی بخره برای رسیدن به سلاح هسته‌ای و بعد دیگه خودش رو کاملا ایمن بکنه؟ بعید میدونم که همچین فرصتی رو دنیا در اختیار جمهوری اسلامی قرار بده. وضعیت ایران متفاوت با کره شمالی از این جهت که در خاورمیانه حداقل یک کشور هست، اسرائیل، که به هیچ عنوان حاضر نیست تن بده به اینکه جمهوری اسلامی قرار باشه سلاح هسته‌ای داشته باشه. کره شمالی از این جهت متفاوت بود که مهمترین کشور همسایه‌اش و در همسایگیش چین لزوماً اون میزان از مخالفت و نگرانی رو نداشت از دسترسی کره شمالی به سلاح هسته‌ای. بنابراین شرایط ژئوپلیتیکی که ایران درش واقعه متفاوته با اون چیزی که کره شمالی باهاش درگیر بود. و به علاوه از وضعیت صحبت کردیم در مورد تساهل و تسامح. ما قبلا هم راجع به این صحبت کردیم که بعضی وقتا شرایط صحنه رو وقتی نگاه میکنیم، فارغ از این که اراده یک فرد ممکنه چه چیزی باشه، جوری صحنه داره رو به جلو میره، جوری این مقدمات داره فراهم میشه که عملا بازگشتن ازش سخت‌تر میشه. حالا شما به این شرایط رهبرانی رو وارد کنید، چه در ایران، چه در اسرائیل و چه در آمریکا، که سر مواضع خودشون پافشاری میکنن و حاضر نیستن، خصوصا در تهران و در جروسلم، که بخوان عقب برگردن از حرفهایی که زدن. بنابراین بعید میدونم که راه پسرفتی از این وضعیت باشه تا زمانی که حداقل آقای خامنه‌ای در قید حیات هست، چون نمیدونیم الان وضعیتش چطوره، چقدر دسترسی داره. فعلا در وضعیت فعلی و وضعیت سیاسی که ما باهاش در ایران در جریانه، به نظر میاد حاکمیت به سمت تقابل این اراده هست برای ادامه غنیسازی، فارغ از اینکه دسترسی به بمب بخوان داشته باشن یا نه. و در اسرائیل هم که میدونیم بنیامین نتانیاهو تا زمانی که در قدرت باشه، ولی فکر نمی‌کنید این قمار بهترین گزینه بعد برای جمهوری اسلامیه؟ چون آلترناتیوش تغییر جمهوری اسلامی خواهد بود دیگه. یعنی تسلیم بشن یا بگن برنامه هسته‌ایمون رو میذاریم کنار، دیگه جمهوری اسلامی به این شکلی که میشناسیم نخواهد بود. درسته و به همین دلیل گفتم که تا زمانی که رهبر فعلی هست نمیشه انتظار داشت که راه دیگه ای رو جلو برن، چون شرایطی که توش هستن یا شهادت یا تسلیمه، که خب شهادت به نظر میاد که آبرومندانه تره، چون به هر حال برای حکومت کردن شما نیاز دارید که بخشی از اون کسانی که به شما باور داشتن و باور قوی داشتن و حاضر بودن به خاطر شما بقیه رو سرکوب کنن به شما وفادار باشن. اون بخشی هم که داشتن سود می‌بردن کماکان بتونن سود ببرن. در چه شرایطی همچین وضعیتی مهیاست؟ در شرایطی که این وضعیت ایدئولوژیک برقرار باشه، این وضعیت حاکمیت برقرار باشه. بنابراین پس کشیدن از این و تساهل و تسامح هر دو گروه رو نارضایتی درشون ایجاد میکنه. دو گروهی که وفادارن، یعنی کسانی که از نظر منافع اقتصادی دارن از این وضعیت سود میبرن، منافع اقتصادی و نظامی و قدرت سیاسی، و وفاداران ایدئولوژیک به وضعیت فعلی که باور دارن به این شعارهایی که در حداقل 37 سال گذشته جمهوری اسلامی داده، از جمله نابودی اسرائیل و نابودی آمریکا، خصوصا بخش اول شعارها. بنابراین راه دیگه‌ای به نظر نمیاد داشته باشن و کسانی که دارن تلاش میکنن که به این هشدارها رو بدن که در نهایت جنگ هم به نابودی جمهوری اسلامی ممکنه به بیانجامه، هم واقعا آسیب‌های جدی به ایران بزنه، بعیده که صداشون به جایی برسه تا زمانی که این شرایط رهبری برقرار باشه.
ولی این فرهنگ شهادتی که گفتید طبیعتا همه چهره‌های تصمیم گیرنده در جمهوری اسلامی حالا در اون بالاترین سطحش رو کار ندارم، فرهنگ شهادت طلبی ندارند و حتی اگر حرفای مثلا لاریجانی رو همین اواخر گوش داده باشید مشخصه که در لابلای خطوط میشه از او فهمید که میگه که این خطر از بیخ گوش ما گذشت، حالا بریم روابطمون رو با کشورهای منطقه بهتر کنیم، با مردم خودمون شاید شرایط دیگری رو پیش بگیریم. چقدر فکر می‌کنید چهره‌های این چنینی میتونن نفوذ داشته باشن یا در دقیقه 90 با زور، با خواهش، با فشار بتونن خامنه‌ای رو یا سرنگون بکنن یا رویکردش رو عوض کنن؟ احتمال به هر حال در مورد هر چیزی هست، ولی خب 37 سال گذشته نشون داده که سنبه اینها زور چندانی نداره. یعنی در دهه‌های گذشته تلاش‌های زیادی شده، گروه‌های متفاوتی، خیلی از مردم سعی کردن که فرصت اصلاح بدن به جمهوری اسلامی. ما بارها صحبت بره حساس کنونی داشتیم، بارها برای اینکه کشور سوریه نشه، کشور عراق نشه، کشور آسیب نبینه، حتی مردم سعی کردن که فرصت بدن به حاکمیت و چهره‌هایی از درون حاکمیت هم تلاش کردن که جلوی اون بخش تندرو و در صدرش آقای خامنه‌ای بایستن، ولی در نهایت زورشون نرسیده. یه بخشش هم اینه که به هر حال اون کسی که قدرت نظامی و سیاسی داره در نهایت زور بیشتری داره تا اون کسی که فقط از نظر سیاسی حالا ممکنه یک نزدیکی هایی داشته باشه، یه بخشی از حاکمیت یه زمانی بوده باشه. بعید میدونم که هیچ چیزی محال نیست، ولی واقعا بازگشتن از این مسیر رفته توی این شرایط خیلی سخته. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. اما در تهران سخنگوی وزارت خارجه میگه ایران با هیچ کسی در سازمان‌های بین‌المللی از جمله آژانس بین‌المللی انرژی اتمی دشمنی نداره. اسماعیل بقایی گفته پیشتر تهران انتظار داشت آژانس و مدیر کلش حمله به تأسیسات صلح‌آمیز هسته ایران رو به طور کامل محکوم کنند. همزمان در واشنگتن اندیشکده بروکینگز نوشته حملات هوایی آمریکا به تأسیسات هسته ایران شاید نتیجه معکوس داشته باشه و تهران رو به تسریع برنامه تسلیحات هسته‌ای ترغیب کنه. علم صالح، دانشیار روابط بین‌الملل دانشگاه ملی استرالیا از رشت با ماست. آقای صالح، چقدر این رو واقعا محتمل می‌بینید که این فشارها و این جنگ باعث بشه که جمهوری اسلامی خیلی سریعتر و احتمالاً از روی ناچاری به سمت ساخت سلاح هسته‌ای بره؟ ببینید دقیقاً مشکل این جنگ این بوده که ما هیچ نمی‌دانیم که اهداف از پیش ترسیم شده این جنگ چه بوده است برای در تل‌آویو و در واشنگتن. ما نمیدونیم که واقعا چه اهدافی رو مد نظر قرار داشتن که بر اساس اون بسنجیم که آیا این جنگ اساساً به اهداف خود رسیده، به موفق بوده یا ناموفق بوده. به همین خاطر اساساً ما گذشته از اینکه از نظر حقوقی این جنگ رو یک جنگ غیر حقوقی میدونیم، از لحاظ روابط بین‌الملل، از لحاظ حقوق بین‌الملل یک جنگی میدونیم که غیر قانونی بوده، چون که به کشوری حمله شده که در حین مذاکرات به آن حمله شده بدون اینکه توجیه و یا سببی داشته باشه اسرائیل و آمریکا بعدها. این یک. نکته دوم اینه که اسرائیل نتونسته اگر هم حملاتی حتی با مشارکت آمریکا به مؤسسات اتمی ایران انجام شده باشه، تا به امروز هیچ دلیلی نمی‌بینیم که جلوی اتمی شدن ایران رو گرفته باشه. نکته بعدی اینه که اگر یکی از اهداف این حملات این بوده باشه که تغییر رژیم در ایران انجام بشه، ما هیچ نشانه‌ای نمی‌بینیم که این حملات بتونن تا حدودی به یکی از این اهداف، حالا به هر شکلی، ایجاد اعتراضات داخلی علیرغم تمام ناخشنودی‌های و یا مشکلاتی که بین حکومت و ملت وجود داره رو دیده باشیم. به همین خاطره که ما اینو میفهمم آقای صالح که ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم، اینو میفهمم که احتمالاً سرنگونی حکومت یک پروژه میتونه بسیار پیچیده‌تر باشه، عوامل اجتماعی داره که مشخص نیست رو زمین بتونن بهش دست پیدا بکنن یا نه، اما بمب هسته‌ای به نظر میرسه که یک خط قرمزی است برای اسرائیل و ایالات متحده آمریکا.
آیا واقعا فکر میکنید اگر هم به اون اهدافی که میخواستن تا الان نرسیدن، آیا اجازه خواهند داد به هر شکلی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه، یا ایالات متحده و اسرائیل تمام انرژیشون رو حتی اگر یک جنگ فرسایشی طولانی‌تر هم در پیش باشه به کار خواهند برد تا مانع رسیدن ایران به این سلاح بشن؟ بله، برای جواب این سوال کمی برگردیم به عقب. 2018 ایران توافق اتمی داشت با آمریکا و قدرت‌های جهانی برای اینکه نشان بده و یا دلالت داشته باشه برای اینکه ایران فاصله زیادی برای ساخت بمب اتم داره. در سال 2018 اسرائیل آمریکا رو متقاعد کرد که از این توافقنامه خارج بشه. این خارج شدن منجر به خطرناکتر شدن ایران شد، نزدیکتر شدن ایران به بمب اتم شد، نزدیکتر شدن ایران به روسیه و چین شد و پیشرفته تر شدن قدرت موشکی ایران در حوزه قدرت نظامی و دفاعی و پهپادی. به همین خاطر که ما شاهد این هستیم که یک بار دیگه یک اشتباه فاحش استراتژیک از اسرائیل و آمریکا می‌بینیم، بدون اینکه هدف استراتژیکی رو مد نظر قرار بدن وارد یک جنگ به نظر من کاملا بیهوده و نمایشی شد و من شاهد این بودم، چون که من در ایران بودم در 3 هفته اخیر کاملا مواجه. خیلی جالب بود، جذاب بود، زدن، کشتن، یه چند تا هدف رو انجام دادن، ولی در نهایت سوال اینه به عنوان یک کسی که مطالعات امنیت میخونه اینه که خب که چی؟ هدف چی بود؟ استراتژی شما چی بود؟ به چه هدفی رسیدید؟ کجا شدید؟ بجز این که تلاش‌ها و فناوری اتمی. آقای صالح، همین الان وزیر خارجه ایران میگه مثلا تأسیسات فردو به شدت آسیب دیده. یعنی فکر میکنم حتی اگر حالا رتوریک صدا و سیما رو کنار بذاریم، مقامات جمهوری اسلامی هم تایید میکنن که ضربات سنگینی تأسیسات هسته ایران خورده. به نظر من یکی از بازی‌هایی که تهران داره با آمریکا میکنه و با اسرائیل میکنه، دقیقاً میخواد به آمریکا و اسرائیل نشون بده که آره شما خوب بودید، خوب کار کردید، خب بس دیگه. من در حالی که ما هیچ دلیلی، ببینید شما نمیتونید در پایان جنگ روایت ها رو فراموش کنید. جنگ روایت ها ضرورتاً این نیست که طرف مقابل رو تضعیف کنید. شما در جنگ روایت ها میتونید طرف مقابل رو قوی نشون بدید که اون رو به یک رضایت روانی برسونید. اتفاقا به نظر من صحبت های آقای عراقچی کاملا یک بازی سیاسی بوده و ضرورتاً معنایی نداره. اون دوست داره که اون میدونه، به خوبی میدونه که آقای ترامپ دوست داره بدونه که برنده شده. اون دوست داره که بدونه که اسرائیل به این نتیجه برسه که خب تموم شد، مشکل اتمی ایران تموم شد و ایران ضربه خورده، در حالی که به هیچ وجه اینجور نیست. هیچ وقت آقای عراقچی اگر ایران ضربه خورده بود این حرف رو نمیزد. من این رو به کرات گفتم که جنگ روایت ها ضرورتاً به این معنا نیست که خود رو قوی نشون بدید. گاهی تلاش میکنید که خود رو ضعیف نشون بدید، طرف مقابل رو قوی نشون بدید و اون رو خلع سلاح. یعنی دارید میگید آقای صالح که اینا دارن طرفای آمریکایی و اسرائیلی رو فریب میدن و برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی همچنان ادامه پیدا خواهد کرد به شدت و اسرائیلی‌ها متوجه نخواهند شد. به شدت مشکل استراتژی اسرائیل و آمریکا به شکست خورده و ایران دنبال یک سیاست ابهام، غموز در مورد سیاست‌های اتمیش هست و حاضر این هم بگه که شما بردید، در حالی که الان و اسرائیل هم کاری نخواهد کرد. مهم نیست، مهم اینه که تمام فعالیت‌های اتمی ایران زیرزمینی خواهد بود، به دور از چشم‌های آژانس‌های اتمی بین‌المللی، به دور از چشم جامعه جهانی. و این یکی از بزرگترین شکست‌های این جنگی بود که اسرائیل و آمریکا انجام دادن. اونها یک کشوری رو زخمی کردن بدون اینکه بتوانن اون رو بکشن و در این حال میتونن این رو
به شدت این فعالیت‌های موجود اتمی رو زیرزمینی کنن، بدون اینکه ایران ملزم نیست که به اسرائیل و آمریکا جوابگو باشه زین پس. حتی به آژانس اتمی هم زین پس گویا جوابگو نیست و در حال تا یک روز قبل از حمله اسرائیل به ایران حداقل تمام فعالیت‌های اتمی ایران تحت نظارت جامعه جهانی و سازمان ملل و آژانس اتمی بود. زین پس این نیست و این دقیقاً مهم نیست. عراقچی میاد میگه خب شما بردید، مهم اینه که اون پشت چه اتفاقی داره میفته. ممنونم از شما. علی صالح، دانشیار روابط بین الملل در دانشگاه ملی استرالیا از رشت با ما. بیش از 1300 کنشگر، روزنامه‌نگار، سینماگر و شهروند ایرانی و افغانستانی در نامه‌ای به جمهوری اسلامی خواهان توقف فوری برخوردهای غیرانسانی با مهاجران افغانستانی در ایران شدند. این نامه به اخراج‌های بی‌رحمانه، اتهامات بی‌اساس مثل جاسوسی و رفتارهای خشونت‌آمیز علیه مهاجران از جمله کسانی که مدارک قانونی دارند یا در ایران متولد شدن اعتراض دارند. امضا کنندگان از شهروندان ایران خواستند سکوت نکنند. ائتلاف جنبش‌های اعتراضی زنان افغانستان هم با شعار جنبش اعتراضی زن زندگی آزادی تاکید کردند که جمهوری اسلامی از تحقیر مهاجران جلوگیری کنه. ویدیوهایی از اخراج افغان‌ها به شکل گسترده هم در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده. ما پاسپورت داشتم، ویزا داشتم، پاسپورت ما را پاره کرد. چرا؟ این گوشی ما را میدان کرد. یعنی ما انسان نیستیم، ما بشر. 4 روز ما را لطو کوب کرد. اسکره برقی ما را زیر تایر ماشین کرد. همه چیز ما را گرفت. همه چیز ما گوش برای زن خدا فروختم، پاسپورت خدا جور کردیم. پاسپورت ما ویزا داشت. 7 سالم بودیم به ایران، کارگر ساده. 170 هم رو خونه داشتیم که او پول را به ما نداد. بعد به ما بلگه خروج داد، گو بعد بریم. با ما فرصت هم نداد که پول بگیریم، صاحب خانه پول ما رو نداد. اینجا چیزه تایبات، مرد تایبات هست. این تو بدبختیت بزرگ پول میگیره، بزرگ زدن، بزرگ. در همین حال نوید محمدزاده، بازیگر سینما، گفته پدر فرشته حسینی، بازیگر و همسرش رو در جریان اخراج افغان‌ها از ایران بازداشت کردند. محمدزاده در این ویدیو که در اینستاگرامش منتشر کرده گفته که پدر همسرش 30 ساله به صورت قانونی در ایران زندگی میکنه. امروز سر صبح ساعت 7 صبح پدر خانوم منو که کارت آمایش داره، کارت آمایش 30 سال در این مملکت زندگی کرده، همه بچه‌هاش اینجا دنیا اومدن، هنوزم هیچ مدرکی سالانه دارن آمایششون رو دارن تمدید میکنن. اون مأمور نیرو انتظامی اومده گرفته، کسی که قانونی توی این مملکت زندگی میکنه رو گرفته. علتش چیه؟ الانه که اونجا میرم اونجا حتما که باید احترام بگذارن، میگن تشریف بفرمایید، ما اشتباهی شما رو گرفتیم. در این ساعت‌های گذشته البته آقای محمدزاده الان روی اینستاگرامش دارم چک میکنم گفته که به نظر میرسه که پدر همسر او رو آزاد کردن. همکارم رازیه دانش از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. رازیه، تصاویر رو خودت هم حتما دیدی، بسیار تکان دهنده است از آخرین وضعیت این روند اخراج مهاجران و پناهجویان افغان از ایران. بهمون بگو. اوضاع واقعا انقدر بحرانیه که جمع کردن همه این آمار و دیدن همه این تصاویر واقعا خیلی سخته. اما آن چیزی که ما تا فعلا میدونیم اینه که از ابتدای سال جاری در ایران تا همین لحظه که 4مین ماه ساله حدود 500,000 شهروند افغانستانی که در ایران ساکن بودن اخراج شدن. جمهوری اسلامی گفته حدوداً 70% این اخراج ها اجباری بوده. حالا از بین این تعداد فقط 100,000 فرد فقط در طول این یک هفته اخیر اخراج شدند و خود امارت اسلامی گفته که در روز سه‌شنبه، یعنی این 24 ساعت گذشته، 11,000 فرد از ایران اخراج شدند. آمار روزی که الان هستیم چهارشنبه هنوز منتشر نشده، احتمالاً این عدد خیلی بیشتر از اینها خواهد بود. یونیسف، صندوق حمایت کودکان سازمان ملل، میگه حدوداً 500,000 کودک از خانواده هاشون جدا موندن بدون اینکه بدونن خانواده هاشون در چه وضعیتی هستن. اونها از کوچه و خیابون و مغازه و جایی که داشتن کار میکردن، کودکان کاری که بودن، جمع آوری شدن به شکلی خشن و به شکل وحشیانه
وحشیانه وارد این اردوگاه‌ها شدن. چند روز در اردوگاه‌ها بودن بدون سرپناه، بدون غذا، بدون آب، بدون اینکه به خانواده‌های اونها اطلاع داده بشه و اونها به شکل اجباری وارد سوار اتوبوس‌ها شدن و رد مرز شدن و وقتی به اون طرف مرز هم رسیدن تنها چیزی که در انتظارشون هست یک امارت اسلامی است که حتی نمیتونه کنترل درستی بر سازوکار در داخل پایتخت داشته باشه، چه برسه که بخواد مرزها رو به شکل درستی کنترل بکنه. اما در مورد نکته‌ای که خودت گفتی، بازیگر نوید محمدزاده، خانم فرشته حسینی بازیگر 2 ساعت پیش تقریبا در اینستاگرامش اعلام کرد که پدرش آزاد شده به خاطر اینکه اسناد قانونی یا کارت آمایش داشته برای حضور قانونی در ایران. اما این ویدیوهایی که ما داریم می‌بینیم افرادی هستن که از افغانستان وارد ایران شدن، پاسپورت‌هاشون رو نشون دادن، پاسپورت‌هایی که ویزا داشته از خود جمهوری اسلامی و ویزای کار داشتن، حق اقامت قانونی داشتن. این ویزاها یا پاره شده، این ویدیوها رو ما تماما در شبکه‌های اجتماعی میتونیم ببینیم، یا افرادی هستن که کارت آمایش داشتن، با وجود اینکه داشتن این کارت رو داشتن باز هم مجبور شدن که به شکل خیلی وحشیانه کشور ایران رو ترک بکنن و به افغانستان برن. همین نوید محمدزاده رو که بهش اشاره کردیم، خب جالبه دیگه، اگر یک هنرپیشه با این میزان از شهرت اعضای خانواده‌اش در ایران دستگیر میشن، فقط میشه حدس زد که وضعیت برای آدمایی که ناشناخته تر هستن در ایران، شهروندان عادی افغانستان، چقدر میتونه دشوار باشه. چه شد که واقعا وضعیت به اینجا کشیده شد؟ میدونم که حکومت خب نقش بزرگی داره، ولی شهروندان ایرانی چقدر اونها هم نقش داشتن؟ ببین، رئیس کمیساریای عالی پناهندگان سازمان ملل در افغانستان همین چند ساعت پیش گزارش رو منتشر کرد و گفت که خشمی که جمهوری اسلامی از حمله اسرائیل بر ایران داره خالی میشه روی مهاجرین افغانستانی. این میتونه یکی از اون هزاران یا صدها دلیلی باشه که فعلا افغانستانی ها مورد این اخراج اجباری قرار گرفتن. آقای عرفات جمال گفته که متوجه هستیم که ایران مورد چه حمله‌ای قرار گرفت، این جنگ 12 روزه اسرائیل رو اشاره کرده، اما این رو هم باید در نظر نگیریم که فعلا قربانی این جنگ در اولین مرحله مهاجران افغانستانی هستند، چه کسانی که به شکل قانونی در کشور دارن زندگی میکنن و چه کسانی که به شکل غیر قانونی هستند. این یکی از اون مسائله. مسئله بعدی همون بیانیه‌ایه که خودت هم اشاره کردی و گفتی که 1300 کنشگر بازیگر سینما که من اسامی خیلی زیادی رو بین اونا دیدم، از بازیگر سینما ترانه علی دوستی گرفته تا کنشگر فعال اجتماعی رضا علیجانی و خیلی از آدم‌های دیگه، گفتن که این یکی از ابزارهای جمهوری اسلامی برای منحرف کردن افکار عامه در ایران، به خاطر اینکه اون ناتوانی خودشون رو بخوان بپوشونن، به خاطر این مسئله میان نوک حمله خودشون رو متوجه مهاجرین افغانستانی مظلوم ترین قشری میکنن که فقط به خاطر فرار از جنگ در کشور خودشون در افغانستان یا به خاطر اون وضعیت اقتصادی نامناسب فقط برای داشتن یک پناهگاه امن و یک سرپناه به ایران اومدن. این یکی از مسائل میتونه باشه و همچنین میگم فشارهای اقتصادی که در ایران هست و تمامی این عوامل باعث شده که حالا حتی شاید بعضی شهروندان ایرانی هم فکر کنن که شاید حضور این مهاجرین افغانستانی در ایران هست که باری بر دوش ماست و شاید با اخراج اجباری اونم به این شکل وحشیانه بتونیم اوضاع رو یک کمی آرومتر بکنیم. مرضیه رازی دانش، همکارم از استودیو ما در واشنگتن، ممنونم از تو. همزمان کانال تلگرامی صبح صادق وابسته به سپاه پاسداران گفته دلیل شدت گرفتن اخراج مهاجران افغانستانی از ایران بعد از جنگ 12 روزه ایران و اسرائیل اتهاماتی علیه اونها از جمله جاسوسی، خرابکاری و دست داشتن در اقدامات تروریستی. این کانال گفته در دستگیری‌ها افراد دارای کارت آمایش، اقامت موقت، نظامیان سابق ارتش افغانستان و اعضای لشکر فاطمیون که توسط سپاه آموزش نظامی دیدن هم دیده میشن. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی به ما پیوسته. آقای رجبی، خیلی وضعیت اسفناکی است، یعنی 1 نفر و 2 نفر و 10 نفر نیست، تعداد زیادی رو دارن اخراج میکنن، حتی بعضی از کسانی که در لشکر فاطمیون فعالیت کردن. چه اتفاقی داره در ایران میفته و چقدر این واقعا وضعیت نگران کننده است برای شهروندان افغانستانی؟ درود بکران.
جناب فرداد عزیز، جمهوری اسلامی مثلا وقتی تجاوز پیش میاد میگه که مشکل اونایی که حجاب درست کرده با زنها برخورد میکنه. مثلا دزدی وقتی زیاد میشه میگه چرا تو خونه‌تون مثلا چیز نگه میداشتید، اموالتون رو نگه میداشتید. اگر مثلا آمار بیکاری زیاد باشه میره با اون آمار دهنده برخورد میکنه. ساختار جمهوری اسلامی اینجوری. اما آقای فرداد، اتفاقی که الان افتاده خیلی موضوع عجیبیه. چرا؟ به دلیل اینکه خود جمهوری اسلامی اولا این راه رو باز کرده. یعنی اگر امروز واقعا عده‌ای مثلا از افغانستانی ها با اسرائیلیا با هر طرف دیگه کار کردن، آقای جمهوری اسلامی تو خودت این نون رو تو دومن جهان گذاشتی. خودت بودی که پول میدادی از تو پاکستان و افغانستان و اینور اونور آدم اجیر میکردی که میفرستادی به سوریه برای جنگیدن. وقتی که شما پول میدی برای اینکه برات بجنگن، خب خیلی ها به بالاترین قیمت وفادارن. خب یه کسی هم میاد پول میده با اون برخورد میکنه. اما بالکل موضوع ببینید، فکر میکنم خب همه اعتقاد دارن که باید سازماندهی بشه. همه هم از ورود بدون حتی همین جمهوری اسلامی وقتی که ورودهای بدون هیچ برنامه‌ریزی وارد میشه، چون اون موقع تو اینا سربازگیری میکرد، مرزها رو وا کرده بود، خیلی براش این موضوع راحت بود. خیلی هم اتفاقا توأم میداد چون از توی اونا سربازگیری میکرد. الان به جای اینکه بیاد سازماندهی بکنه، میخواد صورت مسئله رو پاک بکنه. اما یه نکته مخفی هم داره. حتی آقای رجبی اگر واقعا برن دنبال کسانی که مدارکی وجود داره که با اسرائیل همکاری کردن، قابل درک است، ولی این اخراج فله‌ای و آزار فله‌ای یادآور بازداشت‌های ژاپنیاست بعد از جنگ جهانی دوم در آمریکا. همین دیگه، عملیات فریبه. همینه که میخواهن اعتراف نکنن که ما باختیم، شکست خوردیم، و به دلیل اینکه حتی اگر شما بگید 1000 نفر از این 500,000 نفر هم با اسرائیل کار کردن، خب این اولا که اون شکست دستگاه اطلاعاتی توه. دومندش به اینه که شما آدرس غلط دادن در حالتی که سران جمهوری اسلامی از محافظای خودشون میترسن. علی خامنه‌ای الان مخفیه. شبکه‌های جاسوسی اسرائیل هیچ کدوم رو نتونستن بگیرن. حتی اگر اون چند صد نفر، 1000 نفری هم که با اسرائیل کار میکردن، اون نیرو عملیاتی بودن. اون دستور دهنده که اون بالا نشسته. به نظرم این چیزیه که جمهوری اسلامی طی همون برنامه‌ریزی که داره، یکی صورت مسئله رو پاک میکنه، یکی عقده این رو. فقط هم افغانستانی‌ها نیستن و میدونیم که سر قومیت‌های دیگه، همین بلوچ‌ها امروز هزینه‌های سنگین دادن، عرب‌ها اینجوری بوده، کردها این شکلی بوده. اما باز هم بخوایم به اون شیوهش نگاه بکنیم، خود جمهوری اسلامی کاری رو که خودش انجام میداده، یعنی آدم میگرفته، اون آدما خیلی هاشون اومدن، اون آدمایی که برای جمهوری اسلامی آدم میکشتن، همونها اتفاقا تو اونها کسانی بودن که رفتن با اسرائیل همکاری کردن. اما جمهوری اسلامی نمیاد به این اعتراف کنه، میره سراغ کسان دیگه. یه چیز دیگه هم هست آقای فرهزاد، من تو این میبینم، اگر واکنش‌های طالبان رو شما یک برآورد بکنید، میبینید از این اتفاق خوشحاله. یک اتفاقی هم هست، به دلیل اینکه طالبان هم میخواد اینها رو وارد کشور بکنه، از اونها استفاده بکنه، اونم اهدافش رو داره، یک هماهنگی هم وجود داره. اما این رو عرض میکنم دقت داشته باشیم، آدرس غلط دادن، سوء استفاده کردن از احساسات مردم که بخوان یک مثلا کسی رو معرفی کنن در حالی که خودشون وضعیت فعلی هستن، چیزی است که واقعا در آینده هم گریبان همه اقشار رو خواهد گرفت. اتفاقی که امروز برای افغانستانی افتاده میتونه برای همه اقشار بیفته. ممنونم از شما. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی با ما. آکسیوس به نقل از وزیر خارجه اسرائیل نوشتن کشور آماده آغاز مذاکره با حماس. وزیر خارجه اسرائیل گفتن کشور با پیشنهادهای استیو ویتکاف فرستاده ویژه آمریکا موافقت کرده و نشانه‌های مثبتی برای رسیدن به آتش‌بس وجود داره. گروه حماس هم تایید کرده در حال بررسی پیشنهاد جدید آتش‌بس و خواهان پایان جنگ و خروج ارتش اسرائیل از غزه است. همکارم اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، چه میدونیم در مورد این جزئیات آتش‌بس و چقدر واقعا میتونه پایدار باشه؟
واقعیت اینه که پاسخ دادن به این سوال خیلی قسمت سخت ماجرا خواهد بود. گیدون سایر وزیر خارجه اسرائیل تاکید کرده که پیشنهاد ویتکاف رو قبول داره اسرائیل و در واقع اونها آماده هستن که برای یک آتشبس جدی همکاری کنن. دونالد ترامپ روز سه‌شنبه اعلام کرده بود که آتشبس پیش رو بهترین گزینه و شاید آخرین گزینه‌ای باشه که ممکنه در مقابل حماس گذاشته بشه. اما بزرگترین مشکل و نحوه عملکرد این آتشبس هستش و اینکه چطور طرف حماسی هم بخواد اینو عمل بکنه. حالا ما میدونیم که قطر و مصر در حال وساطت در انجام این آتشبس هستند و آقای ترامپ تاکید کرد که قطری‌ها بر روی حماس فشار بیشتری رو بذارن برای اینکه اونها قبول بکنن تا زودتر این توافق حاصل بشه. همونطور که ما میدونیم به دفعات مذاکرات صلح در مصر در قطر بارها انجام شد و در عمل به نتیجه‌ای نرسید. این دو مشکل اساسی داشت. مشکل اول این بود که طرف اسرائیلی در خیلی از موارد پیشنهادات حماس رو نمیپذیرفت، از جمله مسئله عقب نشینی کامل از خاک غزه، یعنی ارتش اسرائیل کاملا از منطقه خارج بشه که از نظر اسرائیل پیش از این هم بر مبنای یک آتشبس و عقب نشینی پله‌ای بود. و نکته بعدی این بود که گاهی اوقات هم در خود حماس هم اختلافاتی وجود داشت. در یک مورد در آزادی یکی از گروگان‌ها اگه به خاطر داشته باشیم، آدان الکساندر، یکی از موارد اختلاف در داخل خود حماس بود که حماسی‌ها به یک توافق اساسی برای آزادی این فرد نرسیده بودن و نشان دهنده در واقع تفاوت دیدگاهی بود که بین خود اونها بود. در شرایط موجود قرار هستش پیشنهاد آقای ویتکاف، یعنی پیشنهاد آمریکا برای این آتشبس به این ترتیب اجرایی بشه که یک آتشبس 60 روزه آغاز بشه. در روز اول آتشبس دست کم 8 گروگان آزاد بشن و در طول 60 روز آتشبس دست کم 2 گروگان دیگه، یعنی روز 60م حداکثر 2 گروگان دیگه آزاد بشن. در این بین مسئله 15 جسد باقی مانده از گروگان‌هایی که در غزه، از گروگان‌هایی که به هر حال در غزه کشته شدن وجود داره که اونها هم باید به خاک اسرائیل برگرده. اما تمام اینها برمیگرده به اینکه بدونیم آیا به رغم صحبت‌های پیش از این، رایزنی‌هایی که از طرف آمریکا با خود حماس هم شده بود، اگر به خاطر داشته باشید درست چند ماه قبل بود که حماسی‌ها در مورد یک پیام مستقیم آتشبس با آمریکا صحبت کرده بودند و اونا میگفتن که به طور مستقیم با آمریکایی‌ها در حال مذاکره هستند، اما این محصول در نهایت به یک نتیجه اساسی نرسید. حالا در وضعیت فعلی همین مهمه که ما بدونیم آیا طرف حماسی حاضر به پذیرش این روند خواهد بود یا خیر. حماس در پیامی اعلام کرده روزی اونها این آتشبس رو خواهند پذیرفت که به طور کامل ارتش اسرائیل منطقه رو تخلیه بکنه و همچنین یک صلح پایدار باشه که دیگه در واقع غزه با چنین چیزی روبرو نشن. مشخص نیستش که آیا این روند به همین ترتیب ادامه پیدا خواهد کرد یا نه. ولی خب اون طرف از آقای نتانیاهو داریم میشنویم که هنوزم میگه برنامه‌اش نابودی کامل حماس. چطور واقعا آتشبس میتونه پایدار باشه اگر یکی از طرفین خواهان نابودی اون یکی؟ اشاره درستیه. صحبت‌های آقای نتانیاهو درست پس از بحث طرح شدن مسئله آتشبس 60 روزه دقیقاً رویکرد متفاوت رو داره نشون میده. رویکرد آقای نتانیاهو تاکید داره، میگه هر نوع آتشبسی منتهی به نابودی کامل حماس باید باشه و حماس هیچ وقت دیگه به خاک غزه نتونه برگرده. تفاوت‌های اساسی در این قضیه وجود داره. اجازه بده اشاره بکنم پس از اینکه مسئله آتشبس مطرح شد در بین مردم غزه هم خیلی بحث‌ها پیش آمده و روایت بعضی از خبرنگار ما گزارشی که از داخل خود غزه وجود داره به نظر میاد خیلی از مردم در غزه به رغم اینکه در دفعات قبل وقتی آتش بس شد با شور و شادی در بین مردم روبرو بود، اما به نظر میرسه که این بار خیلی هم مردم باور ندارن که واقعا ممکنه چنین آتش بسی پیش بیاد. بسیاری از مردم بر این باور هستن که این آتش بس اگر منتهی به تمام شدن جنگ در غزه نشه فقط مدتی کشتار مردم در غزه عقب میفته. باید بپذیریم به هر صورتی اون چیزی که اتفاق افتاده، یعنی حالا نحوه عملکرد حماس، پنهان شدن در بین مردم یا هر چیز دیگری، منتهی به 57,000 کشته به نقل از وزارت بهداشت غزه شده که این عدد بسیار بزرگیه و حالا روشن نیست با توجه به این که آقای سایر وزیر خارجه اسرائیل تاکید میکنه پیشنهاد آقای ویتکاف رو پذیرفته و طرح 60 روزه آتش بس رو قبول میکنه، درست در نقطه مقابل
ایشون داره، یعنی آقای بنیامین نتانیاهو داره میگه که تمام شدن درگیری در غزه باید منتهی به نابودی کامل حماس باشه. در چنین روایتی به نظر میاد این تضاد رو شاید بتونیم فکر کنیم که در هفته آینده ممکنه که به دست آقای ترامپ در دیدار با بنیامین نتانیاهو گره باز بشه. به خاطر داشته باشید وزیر امور راهبردی اسرائیل در حال حاضر در آمریکا حاضر هستش، رون درمر قرار هستش که اینجا صحبت کنه مسئله حل بشه. ممنونم از تو اردوان روزبه، خبرنگارمون از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.